احمق در دل خود میگوید که خدایی نیست، فاسد شده شرارت مکروه کردند و نیکوکاری نیست. خدا از آسمان بر بنی آدم نظر انداخت تا ببیند که فهیم و طالب خدایی هست. با درود فراوان خدمت شما دوستان عزیز، من کشی جهانگیر خوشحالم که با برنامه دیگه از سری برنامه‌های شناخت مسیحیت در خدمتتونم. در برنامه گذشته دلایلی رو برای اثبات وجود خدا با هم بررسی کردیم و نتیجه گرفتیم که خدا این دلایل رو برای اثبات خودش قطعی و کافی میدونه. در غیر این صورت او دلایل و شواهد بیشتری در اختیارمون قرار میداد. در این رابطه اعمال رسولان باب 14 آیات 16 و 17 چنین میگوید که در دوران گذشته خدا قوم‌ها را به حال خود رها کرد تا به هر راهی که می‌خواهند بروند، با اینکه برای اثبات وجود خود همواره دلیل کافی به ایشان میداد. پولس رسول هم در اعمال رسولان باب 17 با توجه به همین استدلال به زیبایی در مورد خبر خوش انجیل با اهالی شهر آتن صحبت میکنه. من این قسمت رو برای شما قرائت میکنم. بسیار جالب هست که در اعمال رسولان باب 17 آیات 22 الی 29 هست. میفرماید پس پولس در تالار اجتماعات تپه مریخ در مقابل مردم ایستاد و گفت ای اهالی آتن، میبینم که شما بسیار مذهبی هستید، چون وقتی در شهر گردش میکردم بسیاری از قربانگاه‌های شما را دیدم. در ضمن روی یکی از آنها نوشته شده بود تقدیم به خدایی که هنوز شناخته نشده است. معلوم میشود شما مدت هاست او را میپرستید بیان که بدانید کیست. اکنون میخواهم با شما درباره او سخن بگویم. او همان کسی است که این دنیا و هر چه را که در آن است آفریده است. چون او خود صاحب آسمان و زمین است، در این بتخانه ها که به دست انسان ساخته شده‌اند ساکن نمی شود و احتیاج به دسترنج ما ندارد، چون بی‌نیاز است، زیرا خود او به همه نفس و حیات می بخشد و هر نیاز انسان را رفع می کند. او تمام مردم دنیا را از یک نفر به وجود آورد، یعنی از آدم، و قومها را در سراسر این زمین پراکنده ساخت. او زمان به قدرت رسیدن و سقوط هر یک از قومهای جهان و مرزهای آنها را از پیش تعیین کرد. مقصود از تمام این کارها این است که مردم در جستجوی خدا باشند تا شاید به او برسند، حالان که او حتی از قلب ما نیز به ما نزدیکتر است. زیرا زندگی و حرکت و هستی از اوست. یکی از شاعرای شما نیز گفته است که ما فرزندان خدا هستیم. اگر این درست باشد پس نباید خدا را یک بت بدانیم که انسان آن را از طلا و یا نقره و یا سنگ ساخته است. اما خدا کارهایی را که در گذشته از روی نادانی از انسان سر زده تحمل کرده است، ولی اکنون از همه می‌خواهد که بت‌هایشان را دور ریخته فقط او را بپرستند. همونطور که خوانده شد، پولس با گردش در شهر آتن متوجه شد که اهالی اون شهر افراد مذهبی هستند و هر کدوم در پرستش بت یا خدایی هستند. اما اشکال اونها این بود که خدای واحد واقعی رو نمیشناختند. پولس هم از این فرصت استفاده کرد و پیام خوش کتاب مقدس رو به اونها اعلام کرد. این مسئله نشون میده که خدا برای اهالی شهر آتن مثل همه مردم دنیا دلیل کافی برای وجود خودش گذاشته، اما مردم قادر به شناخت واقعی او نبودند. چرا؟ برای اینکه اونها نیاز به یک مکاشفه مخصوص داشتند که ما در برنامه آتی مفصلا درباره اون صحبت خواهیم کرد. در برنامه قبل اشاره کردیم که کتاب مقدس وجود خدا رو امری بدیهی میدونه. به همین دلیل اعتقاد به وجود خدا عادی ترین و طبیعی ترین عقیده‌ایه که ما انسان ها میتونیم داشته باشیم. اما از طرف دیگه اعتقاداتی مثل کفر، الحاد و لاادریگری عقاید غیر عادی و غیر طبیعی هستند و انسان با پذیرش اونها در واقع مدعی اینه که خدا برای اثبات وجود خودش دلایل کافی در اختیار او قرار نداده. این نوع اعتقادات کفرآمیز به منزله گناه بزرگ بر ضد خدای قدوس و پر محبت محسوب میشه. گناه به قدری آگاهی انسان رو تباه کرده و به طوری قلب او رو فاسد کرده که یا دلایل اثبات وجود خدا رو نادیده میگیره و یا بدون خدا زندگی میکنه و یا اینکه به بت پرستی و خدایان کاذب رو میاره و به طور کلی
قادر نیست که خدای واقعی رو در دانش خودش نگه داره. حالا ما در این برنامه سعی داریم که شما رو با 6 مورد از جهانبینی‌های غیر مسیحی آشنا بکنیم و برای این کار اونها رو ابتدا مورد بررسی قرار میدیم، اونها رو معرفی میکنیم خدمتتون و بعد در پاسخ به عقاید غلط اونها جوابهایی رو از کتاب مقدس ارائه خواهیم داد. پس اجازه بدید که قبل از هر چیز من رؤوس مطالب امروز رو خدمتتون معرفی بکنم. ما در این برنامه 6 نوع جهانبینی غیر مسیحی رو مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. ابتدا به جهانبینی بیخدایی یا atheistic view میپردازیم که در آن با 3 نوع بیخدایی تحت عناوین الحاد عملی، الحاد نظری و الحاد واقعی آشنا خواهیم شد. بعد از آن به بحث در مورد جهانبینی لاادریگری یا ندانمگویی یا اگناستیک ویو خواهیم پرداخت و در آن اشاره‌ای به عقاید مکتب اثباتگرایی و اصالت عمل خواهیم داشت و بعد از اون به مطالعه جهانبینی سوم یعنی جهانبینی چند خدایی میپردازیم. سپس با جهانبینی دو خدایی یا ثنویت یا دوالیستیک ویو آشنا میشیم. بعد پنجمین جهانبینی که خدای غیر فعال یا دیستیک ویو نام داره رو با هم بررسی خواهیم کرد. در نهایت نگاهی خواهیم داشت به ششمین جهانبینی تحت عنوان جهانبینی همه خدایی یا پنتیستیک ویو. از آنجایی که این جهانبینی در عصر کنونی از عمومیت خاصی برخوردار هست، توضیحات بیشتری رو به اون اختصاص دادیم. به همین منظور به معرفی 5 تا از مهمترین شعبات همه خدایی خواهیم پرداخت که شامل همه خدایی مادی، همه خدایی روحی، همه خدایی خنثی، همه خدایی اصالت فکر یا ایدالیسم و همه خدایی عرفان فلسفی هستند. پس از اون به نادرستی و زیانهای مکاتب همه خدایی خواهیم پرداخت. پس مطالعه امروز رو عزیزان با اولین مورد یعنی جهانبینی بی خدایی یا atheistic view شروع میکنیم. در الهیات مسیحی از نظر کلی تمام ادیان غیر مسیحی جزو گروه بی خدایانند. دلیلش هم اینه که به خدای واحد حقیقی که کتاب مقدس معرفی میکنه معتقد نیستن، ولی به مفهوم محدودتر مکتب‌های انکار وجود خدا رو میشه به 3 دسته تقسیم کرد که شامل الحاد عملی، الحاد نظری و الحاد واقعی هستند. الحاد عملی یا practical atheism در میان بسیاری از مردم شیوع فراوان داره. عده زیادی بدون مطالعه و شناخت کافی بر این باورند که تمام ادیان حقه بازی و فریب هستند. این افراد ملحد معتقد نیستند ولی نسبت به خدا بی تفاوتند. هرچند ممکنه گاهی به وجود خدا اقرار بکنند اما روش اونها در عمل نشانگر بی خدایی در زندگیشون هست. یعنی طوری زندگی میکنن که انگار خدایی وجود نداره که بخوان در مقابلش مسئولیتی داشته باشن. نتیجه این که پیروان الحاد عملی از این نظر ملحدن که تعهدی به امور دینی ندارن. گروه بعدی الحاد نظری یا dogmatic atheism هست که مکتبی هستند که پیروانش از ابراز عقاید بی خدایی خودشون برخلاف مکتب الحاد عملی که از ابراز عقایدشون در مقابل مردم به دلیل ناخوشایند بودن اون خودداری میکنن ابایی ندارن. در عصر حاضر این نوع الحاد شیوع بیشتری پیدا کرده، مثل کمونیستایی که قبلا یا بعضیشون هم الان هستن که علنا اعلام میکنن پیرو مکتب الحادی هستن و عقیده دارن که دین افیون یا تریاک جامع است. سومین نوع از بیخدایی الحاد واقعی یا virtual atheism هست که الحاد واقعی مکتبیه که پیروانش 2 گروه هستند. گروه اول اصولا مخالف اعتقاد به وجود خدا هستند. غالب طبیعیون جزو این مکتبن. و گروه دوم کلمه خدا رو طوری تفسیر میکنن که با مفهوم متعارف اون کاملا مخالفه. به عنوان مثال پیروان این مکتب خدا رو اصل فعال طبیعت، وجدان اجتماعی، انرژی، حقیقت مجسم یا چیزی ناشناخته و نظایر اینها میدونن. اینها در واقع کلمه خدا رو با مفاهیمی به کار میبرن
که با مفهوم اصلی اون کاملا تفاوت داره که در نتیجه کار درستی نیست. بنابراین انکار وجود خدا از اونجایی که مخالف با اعتقادات قلبی و عمیق انسان هست، اعتقادی بیپایه و توخالیه که نمیتونه پاسخگوی نیاز روحی و روانی انسان باشه. و دلیلش هم اینه که تمام ملحدین به خاطر محروم بودن از مشارکت با خدا هیچ اطمینانی در مورد بخشش گناهانشون ندارن. به این جهت از زندگی سرد، بی‌معنی و بدون آرامش الهی برخوردارن. انکار وجود خدا اعتقادی بی‌پایه است، چون با اعتقادات قلبی و عمیق انسان مخالفه. کتاب مقدس و تاریخ نشون میده که مردم به طور طبیعی در همه اعصار به وجود خدا اعتقاد داشتن. میشه گفت که ملحدین در شرایطی غیر عادی به سر میبرن. چرا؟ چون همونطور که میشه حرکت و نوسان پاندول ساعت رو با فشار اضافی از نوسان طبیعیش خارج کنیم، انسان هم بر اثر فشارهای وارده از مسائل زندگی و باورهای غلط فلسفی، روانشناسی و مذهبی از اعتقاد طبیعی خودش به وجود خدا دور میشه. ولی همونطور که پاندول ساعت پس از برداشته شدن فشار به حرکت و نوسان طبیعی خودش برمیگرده، انسان هم پس از برداشته شدن فشارهای حاصل از تاثیرات فلسفه‌های کاذب بر او به اعتقاد طبیعی خودش به وجود خدا بازگشت میکنه. خب در اینجا به دومین جهانبینی میرسیم که تحت عنوان جهانبینی لاادریگری یا اگناستیک ویو هست. در مبحث الهیات مسیحی، مکتب لاادریگرایی یا ندانمگویی محدود به کسایی هستش که معتقدن برای بشر این امکان وجود نداره که در مورد وجود و ماهیت خدا و همچنین ماهیت غایی جهان اطلاعی پیدا کنن و عقیده دارن که معرفت انسان نسبی و قابل اعتماد نیست. مکتب اثباتگرایی در علوم و مکتب اصالت عمل در فلسفه و الهیات از مهمترین انواع لاادریگرایی هستند. به عنوان مثال آگوست کونت، فیلسوف فرانسوی پایه‌گذار مکتب اثباتگرایی، معتقد بود که غیر از حقایق مشهود نباید هیچ چیز دیگری رو واقعی بدونیم و چون اعتقاد به وجود خدا رو نمیشه مورد آزمایش قرار داد، باید از بحث در مورد اون خودداری کرد و فقط به مطالعه امور محسوس پرداخت. ولی فرضیه نسبیت انیشتین نشون میده که حتی در علوم فیزیکی هم ما با امور نامحسوس مثل زمان، فضا سر و کار داریم. فرضیه انیشتین ضربه مرگباری به مکتب اثباتگرایی وارد کرد. مکتب اصالت عمل در فلسفه و الهیات مثل مکتب اثباتگرایی در علوم معتقده که هیچ مکاشفه مخصوصی از خدا وجود نداره و عقل انسان هم نمیتونه حقایق غایی رو درک بکنه. با این حال در مکتب اصالت عمل چنین استدلال میکند که چون تأخیر در تصمیم گیری ممکنه نتایج زیانبار و غیر ممکنی به دنبال داشته باشه، به ناچار باید عقیده ای رو قبول بکنیم که دارای نتایج بهتری هست. از این جهت آلبریخت ریچل و ویلیام جیمز از پیروان مکتب اصالت عمل به این نتیجه رسیدن که وجود خدا رو باید عملا قبول کرد تا بتوان به نتایج مطلوب دست یافت. از دیگر پیروان اصالت عمل یا تجربه گرایی در گذشته میشه از سوفستیان و شکاکان یونان، از ارسطو گرفته تا هیوم رو نام برد. از ویژگی‌های مکتب لاادریگری بی‌ثباتی و فروتنی کاذب اونهاست. لاادریگری از این جهت بی‌ثباته که به اقرار خودش به نتایج قطعی نرسیده. به عنوان مثال ریچل و جیمز ادعا کردند که در عقاید خودشون تا حدی به ثبات رسیدن. فروتنی کاذب لاادریگری هم به این معنیه که ادعا میکنن که از اطلاعات کمی برخوردار هستند. و جالب اینجاست که بعضی از لاادریون مدعیان که دارای معرفت بیشتری از مسیحیان هستند، در صورتی که صاحب نظرانشون صریحاً به محدود بودن معرفت انسانی اعتراف کردند. از دیدگاه مسیحیت این یک فروتنی کاذب هست، چون در واقع همونطور که قبلا هم اشاره کردیم دلایل قطعی زیادی برای اثبات وجود خدای زنده، برتر، قادر مطلق و قدوس در دسترس ما هست.
با توجه به که تا الان گفتیم نتیجه میگیریم که لاادریگری یا ندانمگویی مکتب بی‌ثباتی که غالباً با فروتنی کاذبی همراهه و به همین دلیل نمیتونه قانع کننده نیازهای روحانی انسان باشه. خب در اینجا میرسیم به سومین جهانبینی غیر مسیحی که جهانبینی چند خدایی نام داره. ما مسیحیان معتقدیم که توحید یعنی اعتقاد به خدای واحد حقیقی نخستین دین انسان اولیه بوده. اما به مرور زمان انحرافاتی در اعتقاد انسان به وجود اومد که اولین اون پرستش طبیعت بود که در اون مهمترین مظاهر طبیعی یعنی خورشید، ماه، ستارگان و بزرگترین عناصر زمین یعنی آتش، هوا و آب مورد پرستش قرار گرفتند. انسان در ابتدا به این عناصر طبیعی شخصیت داد و به تدریج معتقد شد که این عناصر توسط خدایی اداره میشن و در نتیجه به بت پرستی رو پیدا کرد. بت پرستی نه فقط در قلب انسان خلأ ایجاد میکنه بلکه باعث تباهی فکر هم میشه. پولس رسول در این رابطه با این انحراف چنین میگه. در رومیان باب 1 آیات 22 و 23 میخونیم که در رابطه با بت پرستان میگوید خود را دانا و خردمند میپنداشتند اما همگی نادان و بیخرد شدند. به جای اینکه خدای بزرگ و ابدی را بپرستند، بت‌هایی از چوب و سنگ به شکل انسان فانی، پرندگان، چارپایان و خزندگان ساختند و آنها را پرستیدند. پولس همچنین درباره ایمانداران کلیسای تسالونیکی که از بت پرستی به مسیحیت گرویده بودند در اول تسالونیکیان باب 1 آیه 9 به اونها میگه وقتی من پیش دیگران رفته بودم اونها در مورد شما اینو گفتن که زیرا خودشان برای ما بیان میکنن که با آمدن ما نزد شما چگونه از بت پرستی دست کشیدید و به خدا گرویدید به طوری که اکنون فقط بنده خدای زنده و حقیقی هستید. چقدر خوبه که معلمین یا کشیشان کلیسا هم بتونن در مورد ما همچین تعریفی بدن. کتاب مقدس ایمانداران رو تشویق میکنه که خودشون رو از بت‌ها دور نگه بدارن. در اول یوحنا باب 5 آیه 21 در این رابطه میفرماید که ای فرزندان من از بت‌ها دوری جویید. این آیه من فکر میکنم بهترین نتیجه‌ایه که میتونیم ازش بگیریم برای این مبحث چند خدایی. چهارمین جهانبینی دو خدایی یا ثنویت نام داره. پیروان مکتب دو خدایی یا ثنویت معتقدند که در جهان دو اصل برابر و ازلی وجود دارند. در معرفت شناسی این دو اصل فکر و عین گفته میشه. در ماوراءالطبیعه این دو اصل ذهن و ماده نام داره. ناستیکا این دو اصل رو دو خدای برتر و پستر میدونن. در اخلاق نیک و بد و در مذاهب غیر مسیحی خدا و شیطان نامیده شدن. حالا چرا میگم در مذاهب غیر مسیحی؟ چون ما الان داریم درباره مکتب ثنویت صحبت میکنیم و من میخوام در همین ابتدا بگم که مسیحیت معتقد نیست که شیطان با خدا برابر و ازلیه، بلکه باور ما مسیحیان اینه که شیطان نه تنها مخلوق خدا بلکه تابع او هم هست. فلاسفه اولیه یونان مانند تالس، امپدوکلس و آناستاگوراس و پیتاگوراس از نظر ماوراءالطبیعه پیرو ثنویت بودند، چون به دو اصل ذهن و ماده عقیده داشتند. حتی افلاطون با قائل شدن به تمایز قطعی بین مونول و دنیای واقعی از ثنویت پیروی میکرد. امانوئل کانت فیلسوف آلمانی و تمام اخلاقیون انگلیسی که به وجود نیک و بد مطلق در جهان معتقد بودند از پیروان ثنویت اخلاقی به شمار می اومدند. عقاید ناستیکی و دین مانی که علل اصول از دین زرتشتی ایران سرچشمه گرفته بودند مشکلاتی در کلیسای اولیه به وجود آوردند. ناستیک‌ها ظاهراً در اواخر قرن اول میلادی ظهور کردند. اونها برای بیان علت وجود شرارت در جهان معتقد بودند که یک خدای برتر و یک خدای پستر وجود داره. اونها بر این باورند که خدای عهد عتیق خدای برتر نیست، چون خدای برتر کاملا نیکوست. بنابراین به اعتقاد غلط اونها خالق جهان خدای پستره
و در میان این دو خدا مناقشه دائمی وجود داره که نتیجه تضاد بین نیکی و بدی هست. مانی مؤسس دین مانوی وقتی با مسیحیان تماس پیدا کرد به این فکر افتاد که ثنویت شرقی رو با مسیحیت آمیخته بکنه. او خودش رو رسول مسیح و تسلی دهنده موعود میدونست و مصمم شد عوامل زرتشتی رو جایگزین تأثیرات یهودیت در مسیحیت بکنه. در قرن اخیر عده‌ای به اعتقاد قدیمی ثنویت برگشتن و دلیل اون رو وجود شرارت در جهان دونستن. همونطور که در ابتدا اشاره شد، از دیدگاه غلط مذاهب غیر مسیحی خدا و شیطان هر دو ازلی هستند. به عقیده غلط اونها خدا هرچی رو در توان داره برای دنیای متمرد انجام میده و در پایان کاملا بر اون پیروز خواهد شد و در این راه خدا برای شکست شیطان و شرارت به کمک انسان نیازمند هست. به اعتقاد اونها خدا محدود و در حال تکامل هست. الهیات مسیحی منکر وجود مشکل شرارت نیست، ولی اعتقاد به خدای محدود در ثنویت نمیتونه این مشکل رو حل بکنه، چون بدیهیه که خدای محدود ثنویت قادر نیست پیروزی قطعی نیکویی بر شرارت رو تضمین بکنه، چون نقشه های چنین خدایی با هر واقعی غیر منتظری ممکنه نقش برآب بشه. نه تنها ثنویت تضمینی برای پیروزی نیکی بر شرارت نداره، بلکه خدا رو هم مقصر اصلی وجود شرارت در جهان میشماره، چون به عقیده غلط اونها خلقت مستلزم وجود شرارت هست و خدا هم آفریننده اونه. حالا یک شخص چطور میتونه به خدایی که ثنویت معرفی میکنه توکل بکنه؟ اعتقاد ثنویت مخالف تعالیم صریح کلام خداست، چون کتاب مقدس خدا رو کامل، لایتغیر، حکیم، توانا، عادل، نیکو و راست میخونه و شیطان رو دشمن واقعی او و مسئول اصلی شرارت‌های جهان فعلی میدونه. خب در اینجا به پنجمین جهانبینی غیر مسیحی یعنی جهانبینی خدای غیر فعال یا دیستیک ویو میرسیم. مکتب اعتقاد به خدای غیر فعال متعال بودن خدا رو قبول داره، اما حضور او رو در جهان رد میکنه، به این مفهوم که خدا وجود داره اما در خلقتش حضور نداره. مکتب خدای غیر فعال در رابطه با آفرینش جهان بر این باوره که خدا جهان رو آفرید، سپس قوانینی را در اون برقرار کرده و در نهایت نظاره‌گر اون شد. مکتب خدای غیر فعال همچنین معتقده که خدا با بخشیدن استعدادهایی به مخلوقات خودش اونها رو قادر به تعیین سرنوشتشون کرده. این مکتب مکاشفه مخصوص، مجازات و تدبیر الهی رو نمیپذیره، بلکه معتقده که تمام حقایق مربوط به خدا رو میشه به وسیله عقل به دست آورد و میگوید که کتاب مقدس شامل اصولی است که میتونه اونها رو از طبیعت کشف کرد. یعنی نیازی ما به کتاب مقدس نداریم، اونها باورشون بر اینه که ما از طبیعت یا حتی از عقل خودمون هم میتونیم اون چیزهایی که کتاب مقدس میگه بفهمیم. اما ما مسیحیان اعتقاد به خدای غیر فعال رو نمیپذیریم، چون معتقدیم که مکاشفه مخصوص الهی در کتاب مقدس فقط وجود داره. خدای ما مسیحیان خدایی است فعال که نه تنها به وسیله قدرت و معجزاتش در کائنات حضور، بلکه شخصا هم در اون نظارت دائمی داره. در هر حال به نظر ما مسیحیان باور به خدای غیر فعال با گفتن اینی که خدای اصلا وجود نداره یکیه. میرسیم به ششمین جهانبینی غیر مسیحی یعنی جهانبینی همه خدایی. همه خدایی مکتبیه که پیروانش معتقدند تمام موجودات جلوه، مظهر و جزئی از یک وجود ابدی و قائم به ذات هستند. این مکتب خدا رو با کائنات یکی میدونه و معتقده که خدا همه چیزه و همه چیز خداست. این اعتقاد امروزه به صورتهای مختلف وجود داره و بعضی از اونها دارای عوامل توحیدی، چند خدایی و الحادی هستند.
پیروان مکتب همه خدایی غالباً مکتب خودشون رو یک دین میدونن و با اطاعت احترام‌آمیزی اون رو پیروی میکنن. به همین دلیل لازمه که در مورد عدم کفایت این مکتب مقدار مطالعه بیشتر داشته باشیم. در اینجا میخوام به طور خلاصه 5 نمونه از مهمترین شعبه‌های مکتب همه خدایی رو خدمتتون معرفی بکنم و بعد به نادرستی و زیانهای مکاتب همه خدایی بپردازم. پس اول 5 نمونه از مکتب‌های همه خدایی رو بررسی میکنیم. اولین مکتبی که میخوام بهش اشاره بکنم مکتب همه خدایی مادی نام داره. پیروان همه خدایی مادی معتقدند که ماده به وجود آورنده حیات و فکر است. دیوید استراس الهیاتدان بدعتگذار اروپایی عقیده داشت که ماده ابدی و به وجود آورنده حیات است. او میگفت کائنات یعنی تمام عالم هستی که ما آن را طبیعت مینامیم تنها خدایی است که انسان متجدد و پیرو علم میتواند آن را بپرستد. ولی شکی نیست که اعتقاد به ابدی بودن ماده فرضیه‌ای برخلاف عقل سلیم هست و اعتقاد به ایجاد حیات از ماده حتی از لحاظ علمی هم قابل قبول نیست. دومین مکتب همه خدایی روحی هست. پیروان این عقیده به 2 گروه تقسیم میشن. گروه اول عقیده دارن که هر ذره از ماده علاوه بر خواص مادی خود دارای عنصر حیات هم هست. این اعتقاد در قدیم تأکید بیشتری به روی ماده داشت و عملاً نوعی ماده‌گرایی محسوب میشد. گروه دوم که نوع جدید همه خدایی روحی است توسط لایبنیز پایه‌گذاری شد که به جنبه روحی تاکید داره و معتقدند که اتم کوچکترین جزء کائنات نیست بلکه روح‌های کوچکی به نام مناد کوچکترین جزء کائنات رو تشکیل میدن که دارای قدرت درک و تمایلات هم هستند. این گروه دوم معتقدند که فکر و ماده از یکدیگه متمایزند اما به طور جدایی ناپذیری با یکدیگه متحدند. طبق عقیده غلط اونها خدا روح جهانه. رواقیون یا استویسیسم که در اعمال رسولان باب 17 بهش اشاره شده پیرو همین عقیده بودن. خب به مکتب سوم یعنی همه خدایی خنثی میرسیم که در این نوع همه خدایی یا وحدت وجود اعتقاد بر اینه که اصل کائنات نه فکر و نه ماده بلکه چیزی خنثی که فکر و ماده مظهری از اون هستند. باروخ اسپینوزا فیلسوف یهودی تبار هلندی مهمترین نماینده این مکتب بود. او معتقد بود که فقط یک هستی وجود داره که دارای 2 خصوصیت هست یعنی فکر و بسط آن. به همین دلیل آنچه وجود دارد فکر و ماده است که تمامیت آن همان خداست. حالا به معرفی مکتب 4 از مکتب همه خدایی میرسیم که تحت عنوان همه خدایی اصالت فکر یا ایدالیسم هست. این نوع همه خدایی معتقده که حقیقت اصلی همانا فکر و کائنات هم مسئول اون هست. حالا میخواد این فکر محدود باشه یا نامحدود. جورج برکلی معتقد بود که آنچه ما درک میکنیم تصورات ماست و واقعیت خارجی ندارن، یعنی همه چیز در فکر ما وجود دارن. ولی در پاسخ به این اعتقاد غلط باید بگیم که اگر همه چیز فقط در فکر وجود داره پس سایر مردم و خدا هم فقط در فکر ما وجود دارن. نتیجه این خواهد بود که فقط من وجود دارم و بدیهیه که بطلان این عقیده دیگه احتیاج به اثبات نداره. خب به آخرین مکتب همه خدایی میرسیم که همه خدایی عرفان فلسفی نام داره. همه خدای عرفان فلسفی مشخص ترین نوع یگانه گرایی یا مونوئیسم هست، چون باور پیروان مکتب همه خدایی اینه که یک خدا وجود داره و او در همه و همه در اویند. پیروان اصالت فکر لااقل بین دنیای خارج و خودشون و یا بین وجود اعظم و وجودهای محدود تفاوت قائلن، ولی از نظر همه خدای عرفان فلسفی این تفاوت کاملا از بین میره و انسان در واقع خودش رو با وجود یا خدایی که در باطنش وجود داره یکی میدونه. این عقیده غلط بر این باوره
که حقیقت غایی واحد و غیر قابل توصیف هست. پیروان همه خدایی عرفان فلسفی معتقدند که وجود انسان با این حقیقت غایی فقط شباهت نداره، بلکه با اون یکی هست و اتحاد با این وجود اعظم رو با تلاش‌های اخلاقی امکان پذیر میدونن. به عبارت اونها معتقدند که انسان میتونه خدا بشه. لازم به تذکره که بعضی از پیروان مکاتب همه خدایی، یعنی منظور این 5 مکاتبی که خدمتون عرض کردم، با وجود این که پیرو عوامل الحادی، چند خدایی و توحیدی هستن، ولی عامل اصلی اعتقاداتشون همون اعتقاد به همه خدایی یا وحدت وجود هست. حالا بیایم خصوصیات نادرست و زیانبار مکاتب همه خدایی رو با هم مطالعه بکنیم. فکر انسان غالباً به مکتب‌های یگانه گرایی متمایل میشه، چون اعتقاد به این که تمام هستی دارای یک اصل یا یک علت پیدایش هست برای انسان به نظر خوشایند میرسه. فلاسفه‌ای که یگانه گرا هستن معتقدن که علت یا علت العلل کاملا در خود جهان قرار داره. ولی ما مسیحیان که به خدای واحد حقیقی باور داریم معتقدیم که خدا یا علت العلل در خارج و هم در داخل جهان حضور داره. با توجه به اینکه اعتقادات همه خدایی به مسائل دینی مهمی مربوط میشه، لازم میدونم که نادرستی و زیانهای این اعتقادات رو به تفصیل خدمتون شرح بدم. اولین دلیل جبری بودن اونهاست. از نظر این مکاتب هر نوع آزادی در رابطه با آفرینش خدا مردود هست. وجود و عمل هر موجودی از روی ضرورت و اجبار هست. همه خدایی مادی به ضرورت تحرک معتقده و مکتب اصالت فکر مطلق به ضرورت منطقی اعتقاد داره. ما مسیحیان در پاسخ به اعتقادات غلط اونها میگیم که انسان دارای آزادی اراده هست و به همین دلیل در مقابل اعمالش مسئوله. به همین خاطره که انسان دولت تشکیل میده و مجرمین رو مجازات میکنه. دلیل دوم برای رد مکاتب همه خدایی اینه که اصول اخلاقی رو نابود میکنه. اگر مطابق بر اعتقاد غلط همه خدایی وجود همه چیز از روی ضرورت و اجبار باشه، به این نتیجه میرسیم که خطا و گناه هم ضروریه. اگر این هم صحت داشته باشه، 3 نتیجه نادرست میتونیم از اون بگیریم. اولین نتیجه نادرست اینه که الزامی برای محکوم کردن و نابودی کامل گناه وجود نخواهد داشت. به همین دلیل پیروان مکتب‌های همه خدایی گناه رو یک ضعف غیر قابل اجتناب و مرحله از رشد تکاملی ما میدونن. ولی ما مسیحیان معتقدیم که شخص گناهکار تحت محکومیت و غضب خدای قدوس قرار داره. دومین نتیجه غلط اینه که دیگه معیاری برای تشخیص نیک و بد وجود نخواهد داشت. پس اگر در انجام تمام کارها اجبار داشته باشیم، بحث درباره اعمال درست و نادرست دیگه مفهومی نخواهند داشت. پیروان همه خدایی صلاح و مصلحت رو معیار اخلاقی خود میدونن و نکته سوم این که خدا هم خودش گناهکار به حساب میاد. چون اگر همه امور توسط او ضرورت پیدا کرده باشند، در اون صورت خدا یا جاهل و یا شریر خواهد بود. اگر فرض کنیم که خدا جاهله، چطور میتونه او رو نور واقعی و حقیقت کامل بدونیم؟ اگر شریر باشه، پس چرا باید گناه رو قابل مجازات بشماریم؟ در جوامع بتپرستی که وحدت وجود اهمیت دینی پیدا کرده، این طرز فکر باعث شده که مردم شرارت رو بپرستن و به دنبال بت‌های شریر برن. و بدین طریق روشن میشه که مکتب‌های همه خدایی اصول اخلاقی رو از بین میبرن. دلیل سوم برای رد مکتب همه خدایی اینه که این مکاتب پذیرفتن دین منطقی رو برای انسان غیر ممکن میکنن. ممکنه عده‌ای این استدلال رو قبول نکنن، ولی از نظر فلسفه ادیان دارای اهمیت خیلی زیادی هستش. وحدت وجود با تاکید بر یگانگی معنوی انسان و خدا هویت انسان رو از بین میبره.
این موضوع مخصوصاً در رابطه با مکاتب ایدئالیسم و عرفان هم صادقه. بر اساس اعتقاد همه خدایان تمایز بین خدا و انسان برداشته شده و در نتیجه پیروی از خدا غیر ممکن میشه و در این صورت دین مبدل به خودپرستی خواهد شد. ولی مسیحیت شخصیت فردی انسان رو حفظ میکنه، چون مسیحیت عبارت از پرستش و خدمت خدا توسط انسان و این نشانگر تمایز هویت انسان با خداست. دلیل چهارم این که مکاتب همه خدایی منکر ابدیت شخصی و آگاهانه انسان هستند. اگر به گفته غلط مکتب همه خدایی انسان جزئی از وجود نامحدود باشه، وجود انسان مثل موجی بر روی سطح دریا هست و بعد از بین میره. در این اعتقاد غلط وقتی بدن از بین بره شخصیت او نیز نابود میشه، درست مثل آرام شدن موج دریا. در نتیجه مکتب همه خدایی بر این باوره که انسان پس از مرگ به طور آگاهانه و غیر فانی وجود نخواهد داشت. تنها نوع غیر فانی بودن که مورد قبول این مکتب هاست عبارت از باقی موندن در فکر سایرین و فانی شدن در حقیقت غایی. ولی ما مسیحیان از کتاب مقدس میفهمیم که در مقابل خدا مسئول هستیم و باید حساب کارهایی رو که به وسیله بدن خود انجام دادیم پس بدیم، خواه این کارها خوب باشن یا بد. پولس رسول در این رابطه در دوم قرنتیان باب 5 آیه 10 چنین میگوید: همه ما در مقابل تخت داوری مسیح خواهیم ایستاد و هر یک از ما نتیجه اعمالی را که در این زندگی انجام داده است خواهد دید، چه نیک چه بد. بنابراین مطابق با اونچه که کلام خدا به ما میگه، در زندگی پس از مرگ مانند زندگی فعلی میان خوبی و بدی تفاوت وجود داره و شخصیت و فردی ما هم حفظ خواهد شد. در اینجا میرسیم به پنجمین دلیل، یعنی الوهیت بخشیدن به انسان در مکتب همه خدایی. مکاتب همه خدایی با اعتقاد به این که انسان جزئی از خداست او رو به الوهیت میرسونن. مکتب‌های همه خدایی انسان رو فریب میدن و باعث ایجاد غرور کاذب در او میشن. اگر به گفته مکاتب همه خدایی تمام هستی مظهری از وجود خدا باشه و انسان عالی ترین مظهر خدا محسوب بشه، در این صورت انسان دارای برترین مقام یعنی هم رتبه با خدا خواهد بود. در نتیجه این عقیده غلط ارزش واقعی انسان به این بستگی خواهد داشت که تا چه حد خودش رو با خدا یکی بدونه. پیروان وحدت وجود یا همه خدایی ادعا میکنن که عیسی مسیح اولین شخصی بود که به طور کامل به این حقیقت بزرگ پی برد و اونا میگن که به همین دلیل عیسی مسیح در انجیل یوحنا باب 10 آیه 30 فرمود که من و پدر یک هستیم. هندوها تصور میکنن که وقتی بتونن بگن من برهما هستم، اون لحظه وقت فانی شدن اونها در وجود نامحدود رسیده، در صورتی که مطابق با کتاب مقدس هیچ انسانی حق نداره فرمایش عیسی مسیح رو که درباره خود فرمود من و پدر یک هستیم رو به خودش نسبت بده، چون انسان مخلوقی گناهکاره، در حالی که عیسی مسیح پسر یگانه و ابدی خداست. در مسیحیت انسان به عنوان مخلوق دارای مقام بسیار والایی هست، ولی هیچگاه جزئی از خدا نیست. آخرین دلیل بر رد مکاتب همه خدایی یا وحدت وجود اینه که اونها قادر به توجیه حقایق قطعی نیستن. همونطور که اشاره شد، همه خدایی مادی معتقده که ماده متحرک کائنات ازلیه، در صورتی که این امر به اثبات نرسیده. چرا؟ چون میدونیم که کائنات رو به زوال هستن و میتونیم نتیجه بگیریم که ماده ازلی نیست بلکه آغازی داشته. به علاوه همه خدایی مادی قادر نیست علت وجود فکر رو هم بیان بکنه، چون ماده بیجان نمیتونه حیات و فکر به وجود بیاره. همه خدای ایدئالیسم هم به این نکته توجه نداره که فکر بدون فکر کننده نمیتونه وجود داشته باشه. واقعیت نیازمند وجودی برای ظهور خودش هست و بدون اون وجود فعالیتی نخواهد داشت.
خواه این فعالیت فکری یا بدنی باشه. پس نتیجه که میتونیم از مبحث مکاتب همه خدایی بگیریم اینه که این مکاتب نمیتونن حقایق قطعی رو توجیه کنن. خب عزیزان، به پایان بحث امروز رسیدیم. منتها قبل از اینکه بخوام برنامه رو خاتمه بدن، اجازه بدید که مرور کوتاهی به اونچه که در این برنامه مطالعه کردیم داشته باشیم. ما در این برنامه به بررسی 6 جهانبینی غیر مسیحی پرداختیم. اول جهانبینی بیخدایی رو مورد بررسی قرار دادیم که شامل 3 گروه بودن. گروه اول الحاد عملی که پیروانش بدون شناخت و مطالعه نسبت به خدا بی تفاوت هستند و ادیان رو به طور کلی رد میکنن. گروه دوم الحاد نظری نام داشت که پیروانش ملحد معتقد بودن و عقاید بیخدایی خودشون رو علنا ابراز میکنن. گروه سوم الحاد واقعی بودن که در اصل مخالف وجود خدا هستند و تفسیری تحریف گونه از مفهوم وجود خدا دارن. بعد از اون به جهانبینی لاادریگری یا ندانمگویی پرداختیم که معتقدن برای بشر این امکان وجود نداره که در مورد وجود و ماهیت خدا و همچنین ماهیت غای جهان اطلاعی پیدا کنه و عقیده دارن که معرفت انسان نسبی و قابل اعتماد نیست. و سپس نمونه‌هایی از عقاید بزرگان و فلاسفه مشهور این گروه رو خدمتون معرفی کردم. در این رابطه به بررسی 2 گروه لاادریگری پرداختیم که شامل اثباتگرایی و اصالت عمل بودند. سومین جهانبینی که مطالعه کردیم جهانبینی چند خدایی نام داشت. همونطور که از نامش پیداست این جهانبینی معتقد به خدایان متعدد هست که از نظر مسیحیت کاملا مردود هستند. سپس به جهانبینی 2 خدایی یا ثنویت پرداختیم که به 2 نیروی مخالف خوب و بد یا خدا و شیطان که ازلی و برابر و دائم در حال کشمکشن معتقدند. و سپس جهانبینی خدای غیر فعال رو بررسی کردیم. به اعتقاد اونها خدا وجود داره اما در خلقتش حضوری نداره. و در آخر جهانبینی همه خدایی رو مفصلا مورد بحث و بررسی قرار دادیم که پیروانش معتقدند تمام موجودات جلوه، مظهر و جزئی از یک وجود ابدی و قائم به ذات هستند. در همین بخش جهانبینی همه خدایی به مطالعه 5 نوع همه خدایی پرداختیم که شامل همه خدایی مادی که پیروان اون معتقدند ماده به وجود آورنده حیات و فکر است. دوم همه خدایی روحی که شامل 2 گروه بودند. گروه اول عقیده دارن که هر ذره از ماده علاوه بر خواص مادی خود عنصر حیات هم در خودش داراست. گروه دوم معتقدن که اتم کوچکترین جزء کائنات نیست بلکه روح‌های کوچکی به نام مناد کوچکترین جزء کائنات رو تشکیل میدن که دارای قدرت درک و تمایلات هستند. سومین نوع جهانبینی همه خدایی خنثی بود که معتقدن اصل کائنات نه فکر و نه ماده است بلکه چیزی خنثی است که فکر و ماده مظهری از اون هستند. نوع چهارم همه خدایی اصالت فکر نام داشت که معتقدن حقیقت اصلی همانا فکر و کائنات هم محصول اون هست. حالا میخواد این فکر محدود یا نامحدود باشه. آخرین نوع همه خدایی عرفان فلسفی بود. باور پیروان این مکتب بر این اساسه که یک خدا وجود داره و او در همه و همه در او هستند. بنابراین انسان خود رو با خدایی که در باطنش داره یکی میدونه و به الوهیت میرسه. و بعد از اون به 6 دلیل نادرستی و زیانهای مکاتب همه خدایی اشاره کردیم که گفتیم اولین دلیل ایراد جبری بودن اونهاست. از نظر این مکاتب هر نوع آزادی در رابطه با آفرینش خدا مردود محسوب میشه. دومین ایراد اینه که اعتقادات اونها اصول اخلاقی رو نابود میکنه. از اونجایی که به جبر معتقدن بنابراین وجود شرارت رو هم طبیعی و ضروری میدونن. پس شرارت به نظر اونها دیگه بد به حساب نمیاد. در رابطه با ایراد سوم گفتیم که پذیرش دین منطقی رو غیر ممکن میدونن. از اونجایی که تمایز بین خدا و انسان از بین میره
بنابراین انسان دیگه نیاز و انگیزه‌ای برای یافتن و پذیرش خدا در خود احساس نمی‌کنه. آخرین ایراد در رابطه با مکاتب همه خدایی این بود که منکر ابدیت شخصی و آگاهانه انسان هستند. مکاتب همه خدایی بر این باورن که انسان پس از مرگ به طور آگاهانه و غیر فانی وجود نخواهد داشت. تنها نوع غیر فانی بودن که مورد قبول این مکتب هاست گفتیم که عبارت از باقی موندن در فکر سایرین و فانی شدن در حقیقت غایی است. ایراد پنجم این بود که مکاتب همه خدایی انسان رو به الوهیت میرسونه، چون معتقدن که انسان جزئی از خداست. ششمین و آخرین ایراد مکاتب همه خدایی این بود که اونها نمیتونن حقایق قطعی رو توجیه بکنن. از اونجایی که اعتقاد مکاتب همه خدایی تماماً بر فرضیات بی‌ثباتی چون خدا بودن فکر، ماده یا روح معتقده، در نتیجه نمیتونه توجیه درستی از حقایق قطعی آفرینش رو ارائه بده. خب دوستان، این بود برنامه یا درس امروز. از توجه شما به این برنامه تا این لحظه سپاسگزاری میکنم و ازتون دعوت میکنم که حتما در برنامه آینده که عنوانش شناخت کتاب مقدس هست به ما ملحق بشید. مطمئنم که برنامه آینده هم باعث برکت و مورد استفاده شما قرار خواهد گرفت. پس تا برنامه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدار شما باشه.